دنیایی رو تصور کنید که در آن ربات‌ها مانند گردان‌های نظامی با دقتی بی‌عیب و نقص مانور می‌دهند. ربات‌ها تبدیل به مأمور پلیس شده‌اند یا پلیس‌ها همراه با ربات‌ها در خیابان‌ها گشت می‌زنند و در آسمان انبوهی از پهپادها از یک پهپاد غول پیکر هماهنگ به سمت بیرون حرکت می‌کنند. به نظر می‌رسد صحنه‌ای از یک فیلم علمی تخیلی است، نه؟ اما باید بگویم که این تصویر نه مربوط به آینده‌ای دور که توصیف امروز کشور چین است. بله، همین امروز. چین با شتابی حیرت انگیز در حال ساختن بزرگترین نیروی بدون سرنشین روی کره زمین است. از سگ‌های رباتیک چابک گرفته تا مادر پهپادهای غول‌آسا. در این اپیزود می‌خواهیم سفری به قلب این تحول داشته باشیم و ببینیم این انقلاب رباتیک چگونه مفاهیم امنیت، فناوری و خود آینده را باز تعریف می‌کند. با ما همراه باشید چون آنچه خواهید شنید ممکن است باور کردنی به نظر نرسد. اولین ایستگاه ما موجوداتی چهارپا اما فولادی هستند، سگ‌های رباتیک. دیگر این موجودات محدود به آزمایشگاه‌های پیشرفته نیستند. آنها امروز در مزارع، در خیابان‌های شهری و البته در تمرینات نظامی چین در حال گشت زنی هستند. در نمایشگاه دفاعی آیدکس 2025 شرکت‌های چینی مانند یونیتری روباتیکس جهانیان را شگفت زده کردند. تصور کنید ربات‌هایی مانند یونیتری گو 1 که به انواع حسگرها مجهز شده اند با چابکی تمام از موانع سخت عبور می‌کنند، تجهیزات نظارتی حمل می‌کنند یا حتی به عنوان یار کمکی در عملیات‌های امدادی حاضر می‌شوند. اما این فقط نمایش نیست. رسانه‌های دولتی چین صراحتاً اعلام کرده اند که این کشور در حال ساخت نیرویی است که در آن تعداد پهپادها و ربات‌ها می‌تواند از سربازان انسانی پیشی بگیرد. برخلاف غرب که گاه درگیر بحث‌های اخلاقی درباره استفاده از چنین سیستم‌هایی است، چین با سرعتی ثابت و بدون ایجاد سر و صدای زیاد در حال عملیاتی کردن این فناوری است. این سگ‌های مکانیکی همین حالا در تمرینات نظامی در کنار سربازان حضور دارند. آنها برای شناسایی محیط‌های پیچیده یا حمل بار به کار گرفته می‌شوند. اینجا موضوع فقط داشتن یک ربات نیست، موضوع تغییر تعریف عملیات رزمی است. اما ماجرا به موجودات چهارپا ختم نمیشه. گام بلند بعدی چین ساخت ربات‌های انسان نماست. در حالی که در بسیاری از نقاط جهان بحث بر سر آینده و اخلاقیات هوش مصنوعی داغ است، در چین کارخانه‌ها یکی پس از دیگری پر از ربات‌هایی می‌شوند که شمایل انسان را دارند. شرکت آگابات در شانگهای را در نظر بگیرید که تا اواخر 2024 بیش از 960 ربات انسان نما تولید کرده و هدفش رسیدن به رقم 1000 دستگاه است. این ربات‌ها در خطوط تولید، در بیمارستان‌ها و حتی در نقش متصدیان خدمات به مشتریان کار می‌کنند. ویدیوهایی از خط تولید آگابات نشان می‌دهد که چگونه کارگران انسانی در کنار بازوهای رباتیک در حال سرهم کردن همکاران آینده خود هستند. این تولید انبوه علاوه بر دگرگون کردن صنایع، پرسش‌های بزرگتری را درباره آینده اشتغال و اقتصاد ایجاب می‌کند. قدرت چین در این حوزه نه لزوماً در ساخت پیشرفته ترین ربات از نظر فنی که در مقیاس و سرعت استقرار است. آنها می‌خواهند این فناوری را زودتر از همه گیر کنند. حالا بیایید از میدان جنگ و کارخانه به خیابان‌های شهر برویم. آینده نظم و امنیت عمومی هم در حال تغییر است. در شهر شنجن چین، ربات‌های پلیس انسان نما به کمک مأموران انسانی آمدند. ویدیویی که در اوایل سال 2025 منتشر شد، یک رباتی را نشان می‌داد که با کت پلیس شادمان با آبرانی که در حیرت مانده بودند دست می‌داد. این مدل که PM01 نام دارد، می‌تواند به فرمان صوتی پاسخ دهد، به مردم خوش آمد بگوید و حتی برای نشان دادن تعادلش شنا برود. هدف از حضور این ربات‌ها جایگزینی پلیس‌های انسانی نیست، بلکه تقویت آنهاست.
آنها می توانند به طور خستگی ناپذیر جمعیت را زیر نظر بگیرند، اطلاعات اولیه را به مردم بدهند و حضور مؤثری در محیط ایجاد کنند. در همین حین مدل عجیبتری هم آزمایش شده. RTG، یک ربات امنیتی کروی شکل که می‌غلطد. این ربات که شبیه به یک توپ بزرگ است، می‌تواند در کنار پلیس‌ها حرکت کند و حتی گزارش‌هایی وجود دارد که قادر است برای مهار متهمان تور پرتاب کند. منتقدان می‌گویند این ربات بیشتر یک دوربین متحرک است، اما نکته اصلی نشان دادن عزم چین برای نوآوری در کوچکترین جزئیات امنیت شهری است. انقلاب رباتیک چین تنها روی خشکی رخ نمی‌دهد. در اعماق اقیانوس‌ها زیردریایی‌های خودران عظیمی مانند UUV 300 در حال گشت زنی هستند. این وسایل نسل جدید برای مأموریت‌های طولانی مدت در اعماق دریا ساخته شدند. کاملاً خودمختار، بسیار کارآمد و بدون نیاز به هیچ خدمه انسانی. در کنار ناوگان رباتیک سطح آب و ازدحام پهپادهای هوایی، این زیردریایی‌ها یک شبکه چند لایه و ماشینی را تشکیل می‌دهند که می‌تواند با سرعت و دقتی بی‌سابقه عمل کند. و صحبت از ازدحام پهپادها که شد، باید به نمایش خیره کننده سپتامبر 2024 در شنجن اشاره کنیم. جایی که بیش از 10,000 پهپاد با هماهنگی کامل مانند یک موجود زنده واحد در آسمان به رقص درآمدند و الگوهای پیچیده ایجاد کردند. این نمایش زیبا در واقع یک نمایش قدرت فناورانه بود. هماهنگ کردن این تعداد پهپاد در زمان راستا نیازمند شبکه ارتباطی فوق پیشرفته است و چین نشان داد که چنین زیرساختی را در اختیار دارد. اما شاید یکی از چشمگیرترین تحولات در نبردگاه زمینی رخ می‌دهد. چین در حال تبدیل تانک‌ها و وسایل نقلیه زرهی قدیمی خود به پلتفرم‌های رباتیک غول‌پیکر است. نمونه آن VT5U است، یک وسیله سبک زرهی بدون سرنشین که اواخر 2024 رونمایی شد. این ماشین 30 تنی مجهز به حسگرهای پیشرفته و راننده‌های هوش مصنوعی است و می‌تواند به صورت خودکار یا از راه دور کنترل شود. چنین وسیله‌ای می‌تواند در خط مقدم وظایف خطرناک را بدون به خطر انداختن جان سربازان انجام دهد. و در نهایت به اوج این داستان می‌رسیم. جیان. این نام متعلق به یک حامل پرنده پهپاد عظیم الجثه است که در سال 2025 رونمایی شد. تصور کنید یک هواپیمای بدون سرنشین با دهانه بال 25 متر که مانند یک کندوی پرنده عمل می کند. این غول آهنی در ارتفاع اوج می گیرد، درهایش باز می شود و موجی از صدها پهپاد کوچکتر و هماهنگ را به آسمان رها می کند. هر کدام از این پهپادها می توانند وظیفه خاصی مانند نظارت، هدفیابی یا ایجاد اختلال انجام دهند. این یک تغییر راهبردی بزرگ است. تمرکز بر سرعت، خودکارسازی و حمله گروهی غیرقابل پیشبینی. از سگ‌های رباتیک در خاکریزها تا دستیاران انسان‌نما در کارخانه‌ها، از پلیس‌های فولادی در خیابان تا ازدحام پهپادها در آسمان، داستان چین داستان یک تحول همه‌جانبه است. این کشور نه تنها در حال ساخت ربات هاست که در حال ساختن یک اکوسیستم کامل رباتیک است. یک شبکه به هم پیوسته که زمین، دریا و آسمان را پوشش می‌دهد. این پیشرفت‌ها پرسش‌های فراوانی ایجاد می‌کند. آینده جنگ چگونه خواهد بود؟ نقش انسان در محیط‌های کاری چه می‌شود؟ حریم خصوصی در شهرهای هوشمند تحت نظارت ربات‌ها چه وضعیتی خواهد داشت؟ و در نهایت این مسابقه فناورانه چه تأثیری بر موازنه قدرت در جهان خواهد گذاشت؟ چین به وضوح اعلام کرده که می‌خواهد پیشتاز این عصر جدید باشد. حالا نوبت دیگر بازیگران جهانی است که به این پرسش‌ها پاسخ دهند و مسیر خود را در این دنیای در حال تغییر مشخص کنند. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید و ممنون که تا آخر این ویدیو همراه کانال واقعیت جهانی بودید. اگر سوال یا نظری در مورد موضوع ویدیو بعدی دارید، حتما در بخش کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. در ضمن ممنون میشم این ویدیو رو لایک کنید و با دوستای خودتون به اشتراک بذارید تا واقعیت جهانی بعدی. بدرود.